سلام دوستان، محمد رضا سرگلزایی هستم، روانپزشک. امروز 31 خرداد 1404 و 21 جون 2025 هست. خب همه میدونید که الان که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 9 روز از حمله نظامی اسرائیل به ایران گذشته و بنابراین مردم ایران در شرایط جنگی به سر میبرن. طبعا این ویدیوها رو هدف اساسیمون از ضبط و انتشارش این هست که مردمی که در شرایط جنگی به سر میبرن کمک بگیرن، اما متاسفانه رژیم حاکم بر ایران اینترنت رو به روی مردم ایران بسته و ارتباطشون رو با در واقع فضای مجازی قطع کرده. گاهی اوقات یک فرصت‌های کوتاهی اینترنت وصل میشه در حد در واقع خبر از سلامتی دادن و بعد دوباره قطع میشه و در نتیجه متاسفانه دیگه میدونم که ویدیویی که ضبط میکنیم داخل ایران قابل رؤیت نیست مگر زمانی که این شرایط جنگ و حصر و گروگانگیری که برای ملت ایران اتفاق افتاده از بین بره. و پس الان مخاطب اصلی ویدیوم عزیزانی هستند که در خارج از ایران هستند. متاسفانه نه تنها قطع اینترنت باعث شده که مردم ایران دسترسیشون رو به شبکه‌های مجازی و گرفتن اطلاعات از دست بدن، این ماجرا باعث شده که خیلی از درمان‌های رایگانی که ما برای آسیب دیده ها در ایران هم در واقع فراهم کردیم قطع بشه. خیلی از درمانجویان ما که در ایران از تیم درمانی ما، تیم بنیاد آرمیتا، داشتن درمان رایگان و داوطلبانه دریافت می‌کردن، ارتباطشون رو با ما درمانگرانی که خارج از ایران هستیم از دست دادن. حتی ارتباطشون رو با درمانگران داخل ایرانشون هم از دست دادن، چون که به هر حال در داخل ایران هم خیلی ها به صورت آنلاین تراپی میگیرن از شهرستان‌های مختلف با تراپیستشون و متاسفانه بنابراین بخش زیادی از خدمات درمانی در حوزه روان درمانی در ایران قطع شده و این کاری است که متاسفانه رژیم ایران با مردم ایران داره میکنه. بنابراین فعلا مخاطب من ایرانیان خارج از ایران هستند که بسیار دلنگران عزیزانشون در ایران هستند. هر کدوم ما بسیار عزیزان بسیار زیادی در ایران داریم و در نتیجه دلنگران و در واقع دلشوره دار اون هستیم که امروز چه اتفاقی افتاده و آنها کجا هستند و حالا قطع اینترنت هم که این دلشوره رو زیادتر میکنه. بنابراین این تکنیکی است که برای این هست که ما در مقابل این تصاویر فاجعه آمیزی که به سراغمون میاد توانایی مهارتی بیشتری داشته باشیم. حتما اگر این ویدیو رو میبینید لازمه که 2 ویدیوی قبلی که من در همین 9 روز ضبط کردم رو هم ببینید. اولیش ویدیوی پناهگاه روانی هست که این ویدیو برای این هست که شما یاد بگیرید که ذهنتون رو آرام کنین و در نتیجه اگر این ویدیو رو میبینید حتما باید اون تکنیک رو یاد داشته باشید، برای اینکه این ویدیو مکمل اون هست. اگر اون رو بلد نباشین این ویدیو به دردتون نخواهد خورد و در نتیجه حتما اگر ندیدید پاز کنید این صدای من یا ویدیوی من رو و برید به اون ویدیوی ساخت پناهگاه روانی رو نگاه کنید، تمرینش رو تمرین کنید و بعد برگردید ادامه بدید. همچنین ویدیوی دوم که راجع به داروهای روانپزشکی در این شرایط هست اون رو هم لطفاً حتما ببینید، چون بعضی از ما بیماری‌های زمینه‌ای داریم، چه بیماری‌های زمینه طبی چه بیماری‌های زمینه روانپزشکی، و در این شرایط اگر مواجهه پیدا بکنیم با فشار و تنش و استرس حتی در عرصه خیال و ذهنمون میتونه حالمون بد بشه و سیکل معیوب در واقع اختلال و مشکلات جسمی، روانی و بین فردی بینمون ایجاد بشه و در نتیجه اگر ما کسی هستیم که نیاز داریم بیماری زمینه ایمون یا سیکل معیوب استرس کنترل بشه، اول باید اون با کمک دارو کنترل بشه، با کمک در واقع پزشکان، و بعد بیایم وارد این تمرین بشیم. چرا؟ برای اینکه این تمرین مواجهه سازی است و ما قراره با اون چیزی که میترسیم در ذهن مواجهه پیدا بکنیم.
خب خیلی وقتها ما ممکنه با تکنیک آرامسازی، با تکنیک های آرامسازی که حالا انواع و اقسامی دارن، از جمله اون تکنیک پناهگاه روانی که براتون ارائه دادم، یا با کمک داروها میتونه ذهنمون آرام بشه، از فاجعه سازی در بیاد و در واقع بر اساس شرایط واقعی و خطرات واقعی و احتمالات واقعی نگاه بکنیم با آنچه که داره برای عزیزانمون میگذره و بتونیم کنترل کنیم در واقع شرایط رو به گونه‌ای که در مسیر سلامت جسمانی، روانی و اجتماعی باشیم و بیرون از اون نریم. اما گاهی اوقات ذهن فاجعه ساز ما این احتمال رو مطرح میکنه که خب حالا اصلا 1% احتمال که این موشکی که قراره به اون پادگان نظامی بخوره به آپارتمان مثلا خانواده من، برادر من، خواهر من، دایی من، خاله من که مثلا این ور خیابون پادگانه. خب آیا میشه ذهن رو آرام کرد و بگیم این اتفاق خیلی احتمالش بعیده؟ خب خیلی ها ذهنشون آرام نمیشه با این احتمال و میگن خب همون 1% چی؟ و بنابراین همش ذهنشون داره اون رو در واقع میچرخونه. کسانی که به نوعی دچار یک چسبندگی محتوای ذهنی هستن، ویسکوزیتی یا چسبندگی محتوای ذهنی که گاهی بهش ابسشن یا وسواس گفته میشه، گاهی بهش نشخوارهای وسواسی یا پریاکوپیشن گفته میشه. خب یه تکنیک دیگه که به اینها کمک میکنه تکنیک مواجهه سازی است یا در واقع اکسپوژر. تکنیک اکسپوژر که توسط ژوزف ولپه ابداع شد تحت عنوان سیستماتیک دیسنسیتیزیشن یا حساسیت زدایی نظامدار، بر اساس این هست که ما فرض کنیم که خب به هر حال اون چیزی که ازش میترسیم میتونه واقع بشه. حالا یه آدمی بالاخره مثلا فوبی حیوان داره، بالاخره توی خیابونی حیوانی، یه کسی یه حیوانی با خودش راه میبره یا یه حیوان خیابانی، یه گربه چیزی از کنارش رد میشه، نمیتونیم که ما بگیم اتفاق نمیفته. در نتیجه باید ذهن رو آماده کنی برای این اتفاق که میتونه بیفته. یه آدمی وسواس بیماری داره، ایلنس انگزایتی دیزوردر یا اختلال اضطراب بیماری، هایپوکندریازیس داره، خود بیمار انگاری داره. خب این آدم میگه مثلا پدر من هم مثلا مشکل درد سینه داشت، در قفسه سینه داشت، گفتن چیزی نیست و بیمارستانم رفت و یه نوار قلب گرفتن، گفتن چیزی نیست و اما فردا با بیماری قلبی درگذشت و گفتن اونجا بعد تشخیص دادن، اونجا دقت نداشتن و غیره. در نتیجه اون آدمی که ذهنش چسبندگی وسواسی داره، حالا چه در حوزه فوبیا یا ترس‌های مرضی، چه در حوزه وسواس‌های جسمانی، هایپوکندریازیس و غیره، چه در باب همین وسواس‌های فاجعه انگار، خب ممکنه که خیلی وقتا تنها با آرامسازی ذهنش آروم نشه. حالا اگر نیاز به درمان دارویی داشته باشه که در اون بحث درمان دارویی راجبش صحبت کردم، اما اگر که حالا دسترسی به دارو نداره یا شرایطش جوری نیست که دارو مصرف کنه به دلایل مختلف، حالا تکنیک های اکسپوژر یا مواجهه سازی ذهنی میتونه کمک کنه. تکنیک اکسپوژر یعنی اینکه اون چیزی که ازش میترسید رو قراره که فکر بکنی یه روزی براتون واقع میشه، چون واقعا بعضی از چیزایی که ما ازش خیلی میترسیم یه روزی برامون واقع میشه. همه ما یه روزی خواهیم مرد، در نتیجه یا مرگمون ناگهانی خواهد بود یا یه بیماری صعب العلاجی پیدا میکنیم، یا آزمایش خونی یا آزمایش ارزیابی عرض کنم که مانیتورینگ وضعیت ماموگرافی یا پاپسمیر یا پروستات یا غیره به ما میگن که یه علامتی دیده شده، آزمایش بعدی میبینیم بیماری صعب العلاج داریم. کدوم یکی از ما هست که همچین اتفاقی براش نیفته؟ در واقع هممون برامون این اتفاقی روزی میفته. بنابراین اونایی که وسواس خود بیمار انگاری دارن، هی خودشون رو چک میکنن، از چیزی میترسن که همه ما هم میدونیم که یک روزی برامون واقع میشه. منتها ذهنمون آرام میکنیم و به قول اپیکور که میگفت روزی که مرگ هست تو نیستی، روزی که تو هستی مرگ نیست، یه جوری اپیکوریان ادامه میدیم به زندگی کردن. ولی خب بعضیا نمیتونن. یا اینکه خیلی از آدم‌ها ترس از دست دادن عزیزانشون دارن. خب مگه میشه بگیم که عزیزت از دست نمیدی؟ و همه ما یا باید عمرمون خیلی کوتاه باشه، یعنی همین فردا پس فردا بمیریم، یا اگر زنده باشیم هر روز احتمال داره که از عزیزانمون از دست بدیم، حتی عزیزترین کسانمون رو. در نتیجه
این یک فاجعه نیست که بگیم ذهن داره فاجعه سازی میکنه، این یک واقعیت زندگی است. حالا اگر یه آدمی نمیتونه ذهنش رو از این فاجعه بکنه، چسبندگی داره ذهنش، کشسانی داره، هی برمیگرده میگه حالا وقتی که بشه چی کار کنم. خب اون وقتی که تکنیکایی که کمک میکنه تکنیک مواجهه است. یعنی همون چیزایی که فکر میکنیم برامون واقع میشه و نگرانش هستیم، همونها رو روی سری کاغذ 1 2 3 4 بر خودمون بنویسیم. این اتفاق ممکنه بیفته، این یکی هم ممکنه بیفته، این یکی هم ممکنه بیفته و اینها رو در حد یه تیتر می‌نویسیم. فلانی هم ممکنه مصدوم بشه، فلانی هم ممکنه فوت کنه، فلانی هم ممکنه کشته بشه، فلانی هم ممکنه زندانی بشه و یه لیستی اون وقت ما خواهیم داشت از انواع این ترس‌ها که هر کدوم فقط یه تیتر داره. بعد از اینکه این رو دیدیم، اون وقت میتونیم اینو مرتبش کنیم. از کدومش بیشتر من میترسم؟ از اینکه فلانی پاش مصدوم بشه یا از اینکه فلانی سرش مصدوم بشه؟ خب طبیعتاً چیزی که بیشتر منو مضطرب میکنه اینه که ترکش آوار به سرش بخوره تا به پاش بخوره. پس اونی که در واقع کمتر مضطربم میکنه اینه که من خبر بدم فلان عزیزت یه ترکش به پاش خورده. اونی که بیشتر مضطرب میکنه که اینکه این ترکش به سرش خورده، به گردنش خورده. چیزی که خیلی مضطربم میکنه اینه که بگن این ضربه انقدر شدید بوده که الان تو آی سی یو. چیزی که بیشتر از اون مضطربم میکنه اینه که بگن تو آی سی یو و به تحریکات جواب نمیده. و دیگه چیزی که برای من فاجعه است اینه که بگن که درگذشت. حالا به درجات مختلف اینا ممکنه بر آدمای مختلف ترس ایجاد کنه. اینا رو بر اساس اینکه کدوم ترس کمتری ایجاد میکنه، کدوم خیلی اذیتم میکنه، اینجوری درجه بندی میکنه. ممکنه برای بعضی از آدم‌ها 100 تا از اینا یه بسته از اینا رو تکمیل کنن. بعد میشینیم اون 2 3 تایی که در واقع اضطراب کمتری ایجاد میکنه و قابل تحمل تره، این رو مفصل تر می‌نویسیم روی یک ورق بزرگتر مثل یک داستان برای خودمون می‌نویسیم که آره این اتفاقی که پای فلانی مصدوم شده مثلا یک داستانش اینه، اینجوری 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 شد، بعد اینجوری شد، انگار که واقع شده و ما داریم خبرش رو روایت میکنیم. اونو می‌نویسیم، فقط اون 2 3 تایی که کمترین شدت ترس رو ایجاد میکنه. و بعد حالا از این تکنیک استفاده میکنیم که اول میریم تو اتاق امن، تو پناهگاه روانیمون، ذهنمونه از این چیزی که فعلا هست آرامتر میکنیم. وقتی که احساس کردیم که آرام هستیم، اون وقت از تو اون پنجره اتاق روانی یا درشو باز میکنیم و همین صحنه‌ای که مضطربمون میکنه رو میبینیم، باش مواجهه پیدا میکنیم، حالمون بد میشه تا جایی که اون حال بد قابل تحمله. یعنی در وضعیتی نیست که من دیگه بخوام پنیک بکنم یا احساسای جسمی پیدا بکنم مثل دلپیچه، سوزش سر دل، درد و غیره، تا اون نقطه‌ای که نزدیک به اون پیش میرم. بعد دوباره برمیگردم تو اتاق پناهگاه امنم. طبیعتاً چون با تنش تو پناهگاه امنم برگشتم، اون تنشه با خودش هست، ممکن اون پناهگاه دیگه جواب نده. بعد اون پناهگاه رو دوباره دستکاریش کنم، رو رنگاش بازی کنم، رو صداهاش کار کنم، روی اون شخصی که در اونجا منبع آرامش من رو دوباره بازنگری کنم، رو شیئی که در اونجا نماد آرامش بازنگری کنم تا بدنم آرام بشه. 2 برابر زمانی که صرف تنیدگی میشه بعد صرف آرامیدگی بشه تا بدنم آرام بگیره. بعد دوباره برمیگردم از اون پنجره بیرون نگاه میکنم. ممکنه بنابراین برای یه نفر، چون ما که تایم نداریم که بشیم 3 ساعت این تمرین رو انجام بدیم، ممکنه نیم ساعت تایم داریم، بنابراین ممکنه برای یه نفر فقط در یه تمرین یه بار از پنجره بیرون نگاه کردن و دوباره آرام کردن خود ادامه انجام بشه. ممکنه برای یه نفر تایم باشه که 2 بار یا 3 بار حتی مواجهه داشته باشه در یک جلسه که نیم ساعت یا 1 ساعت نشسته این کار رو انجام داده. ولی به این نکته دقت کنید، موضوع مهم، شروع تمرین باید حتما با آرامیدگی باشه، با پناهگاه امن باشه. پایان تمرین هم باید با آرامیدگی باشه، با زمان کافی. یعنی با تنش این اکسپوژر قرار نیست که ما برگردیم تو زندگیمون با سردرد میگرنی یا با درد معده. شروعش با آرامیدگیه، زمان بندی جوری میکنیم که پایانش هم با آرامیدگی به قدر کافی تا بدن آرام بشه از تمرین بریم بیرون. اون وسط به اندازه که وقت میمونه به اون اندازه ما اکسپوژر میدیم.
به اندازه‌ای که وقت داریم ممکنه یه بار اکسپوژر بدیم، ممکنه 2 بار، ممکنه 3 بار، ممکنه در 3-4 روز مختلف این اکسپوژر رو انجام بدیم تا زمانی که در واقع ذهن ما نسبت به این یکی صحنه، فقط نسبت به این یکی قصه، این یکی صحنه حساسیت زدایی میشه. تا اونجا که میبینیم که دیگه وقتی اون صحنه رو نگاه میکنم حالم تغییر میکنه، ولی در تمام این 10 دقیقه‌ای که نشستم و دارم تمرین انجام میدم به اون حالی نمیرسم که از نظر جسمی یا ذهنی غیر قابل تحمل باشه. نه پنیک میشم، نه معدم درد میگیره، نه سرم تیر میکشه، نه قفسه سینم درد میگیره، نفسم تنگ میشه. به اینجا که میرسم اون وقت میتونم برم رو صحنه بعدی و برای اون اکسپوژر پیدا کنم. خب این یک در واقع تمرینیه که باعث این میشه که بعضی از افکار فاجعه آمیزی که به سراغ ما میان که بعضیاشون واقع بینانه کمتر ما رو آزار بده. حالا اگر ما زمان کافی داشته باشیم میتونیم این لیست رو همینجور پیش ببریم و حتی به شدیدترین اون استرابه هم که بهش فکر میکنیم برسیم، به نسبت اون حساسیت زدایی بکنیم. بعضی از آدم ها که البته همونطور که گفتم باید خود کنترلی خوبی داشته باشند، بیماری زمینه‌ای و غیره نداشته باشند، به جای حساسیت زدایی پلکانی یا سیستماتیک دیسنسیتیزیشن یک مدل حساسیت زدایی دیگه رو خیلی وقتا برای اونا پیشنهاد میشه که بهش فلودینگ یا غرقه سازی گفته میشه. توی این تکنیک در واقع وقتی فرد مینویسه این چیزهایی که ازش میترسه، اونی که بیشتر و بیشتر از همه ازش میترسه ته تهش اونو میاره و شروع میکنه نسبت به اون حساسیت زدایی، به دلیل اینکه خب چون که 100 آیت 90 هم پیش ماست. یعنی اگر من بتونم اون صحنه رو تحمل بکنم، در ذهنم در واقع بهش حساسیت زدایی بشه که وقتی خیالش به سراغ من میاد، کابوسش به سراغ من میاد، از هم نپاشم، خب 90 رو هم میتونم تحمل کنم، 50 رو هم میتونم تحمل کنم. که همینطور که گفتم خب این نیاز به غربالگری داره که یه آدمی با شناختی که خودش ازش داره، شناختی که پزشکش ازش داره، شناختی که روان درمانگرش ازش داره، شناختی که نزدیکترین آدم ها ازش دارن، بگن که خب به نظر میرسه که این آمادگی رو داری که این تمرین رو به سراغ سخت‌ترین قسمت‌هاش بری و براش در واقع ذهنت حساسیت زدایی بشه. این حساسیت زدایی اصلا به این معنا نیست که اگه برای ما این سوگ، این درد، این داغ-دیدگی اتفاق بیفته ما قراره که بی تفاوت باشیم و مثل یکی از این مجسمه های بودا با یک لبخند ملیح به ماجرا نگاه کنیم. نه، مسئله این نیست. ما قرار نیست که ابرقهرمانان ساحت روان باشیم. ما قراره به نقطه‌ای برسیم که در حالی که داغ دیده میشیم، سوگواری میکنیم، میترسیم، درد داریم، بیماری صعب العلاج داریم، آزمایشمون نشون میده که یک توموری در بدن ما رشد کرده، چنان به هم نریزیم که سیکل معیوبی اتفاق بیفته که مشکلات اضافی جسمانی، روانی، اجتماعی برای ما ایجاد کنه. بنابراین هدف این هست، اگر نه ما نه چنین توانی داریم، نه چنین خاصی داریم که یک آدم رو به اون نقطه بی‌تفاوتی برسونیم. چنین چیزی نه ممکنه نه مطلوبه، هیچ کدوم از اینها نیست و در نتیجه تلاش ما فقط برای این هست که بار سنگین زندگی رو اندکی سبکتر کنیم، بخصوص در میانه اوضاع و احوال این چنینی که ما مردم ایران باهاش درگیر هستیم و در واقع بین منگنه قرار گرفتیم، منگنه ارزشی، منگنه احساسی، منگنه فشارهای مختلف. نه تنها ما مردم ایران، خب خیلی از مردم دنیا هم چنین منگنه های رو توش هستن، نمیخوایم فقط بگیم ما، ولی ما هم جزو اونا هستیم و در نتیجه اصلا چنین توانی رو همه روش‌های تاریخی روانشناسی ندارن که آدم رو تبدیل کنه به اون تصویر اسطوره‌ای بودا، مسیح و یه ابرقهرمان روانی. و اما در همین حدی که از این تکنیک‌ها انتظار داریم، تکنیک‌های مؤثری هستن، نه برای اینکه محمد رضا سرگرجایی میگه، به خاطر اینکه ده‌ها پژوهش میدانی در فضاها و جامعه‌های مختلف انجام شده روی آدم‌هایی که چنین
فجایعی رو گذروندن، فجایعی در همین حد فاجعه‌ای که ما باش درگیر هستیم، یا حتی فجایع سنگین‌تری مثل اون اردوگاه‌های آشویتس و هولوکاست و بازماندگان زندان‌های صدام و زندان‌های قذافی و زندان‌های جمهوری اسلامی روی آدم‌هایی که شکنجه‌های مختلف جسمی، روانی، جنسی دیدند، یا تهدیدهای شبیه این وجود داره، یا سنگین‌ترین داغ دیدگی‌ها روی تعدادی از اونها که تعداد قابل توجهی هم بوده. این تکنیک‌ها مفید بودن. بنابراین نمیخوایم روان درمانی و تکنیک های اون رو ایدیالایز کنیم و نه قرار دیولیو بکنیم و بگیم که در میانه چنین درد و رنج و آشوبی چه برای نشستن و تمرین حساسیت زدایی تدریجی یا غرق سازی یا پناهگاه روانی انجام دادن. همین، مخلصیم. امیدواریم روزهای آینده، هفته‌های آینده، ماه‌های آینده خبرهای خوب برسه و از این شرایط همه ما در بیایم. خدا نگهدار.